خب دوستان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم به مرکز خرید مهستان واقع در میدان نبوت کرج. میخوایم داخل این پاساژ دوری بزنیم و با فضای داخلمون بیشتر آشنا بشیم. لطفا ما رو با سابسکرایب و لایک حتما حمایت کنید تا بتونیم با قدرت برای شما عزیزان ویدیوهای بیشتری ضبط کنیم و به نمایش بذاریم. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت کافی رو ببرید. حتما نظرات و پیشنهادات یا انتقادات خودتون رو زیر همین ویدیو برای ما کامنت کنید. مقدم شما را گرامی
خروش به صورت اقصد 24 بدون پیش تا با شیر روشن زمیران طبقه همکرد با روی 80 Mahestan Shopping Center در کرج و تهران جایی ارائه دیگران لباسی خرید یا ارگانی جایی تمیزی پوشیدی با ایرانی بودن تو زمانشو میتونی
زیبا از مستقیم طلای جواهر دنیا نمایندگی برترین برندهای مهستان واحد دو سیفرانسی چه خبره هر روزی؟ ما اینجا اومدیم برنده پروفسیون اولی تخصصی در حوزه گیاهخواری و برداری با بیش از 30 سال سابقه
اومدیم تو خدمت شما. یعنی کیفونا رو خواب نمیگیره خدایش هم نشم خب این مرکز خریدم با هم دیدیم. امیدوارم که لذت برده باشید. اگر دوستان جایی رو مد نظر دارن و دوستان ما فیلم برداری کنیم، حتما زیر همین ویدیو برای ما کامنت کنن تا در اولین فرصت بتونیم این کار رو انجام بدیم. بی نهایت سپاسگزارم از لطف و وقت و انرژی که برای تماشای این ویدیو گذاشتید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.